مقامات شهر دوشنبه امسال 2 ماه قبل از آغاز موسم نوی دعوت به فکر شمردن و تهیه رویخط جوانان از 18 تا 27 سال افتادند. در این رابطه قرار رستم امامعلی رئیس شهر دوشنبه روز 22 ینور به تصویب رسید. دعوت بهاری جوانان به ارتش معمولا ماه اپریل شروع شده تا 2 ماه ادامه میکند. همکارم عبدالله شروف به پوشش این موضوع مشغول بود و حالا با ما در استودیو قرار دارد. سلام عبدالله، چرا این بار مقامات شهر دوشنبه 2 ماه پیش از موسم دعوت به این موضوع رو آوردند؟ شاید به خاطر اونکه جوانان فرصت سرکشی از ارتش را نداشته باشند؟ سلام شهلا، نه تنها به این خاطر، بنابر قرار رئیس شهر دوشنبه مقامات از حال آمادگی به دعوت موسم بهاری جوانان به ارتش را شروع کردند. دعوت این ساله به گفته مسئولان شهر نسبت به سالهای قبلی فرق خواهد داشت. شروع از حالا مقامات به شماریدن جوانان پرداختند که سن و سالشان برای دعوت به ارتش موافق است. تا سنه 25 مارس طبق قرار رئیس شهر مقامات جوانانی که طبق قانون از خدمت آزاد نیستند از تشخیص طبی باید بگذرانند. آنها هم که بیماری تبابت نشونده دارند با تبابت فرا بگیرند. در خدمات مطبوعات شهر دوشنبه گفتند هدف آمادگی پیشکی به موسم نوی دعوت حربی تنظیم این روند است تا که جوانان طبق دعوتنامه به کمیسریات حربی حاضر شده بدون هیچ گونه معرکه های مجبور کنی که با نام ابله و معروف است به خدمت حاضر شوند. یعنی من درست فهمیدم که امسال در شهر دوشنبه هنگام دعوت جوانان به ارتش ابله نمی شود عبدالله؟ به هر حال شالا مقامات شهر دوشنبه میگویند که امسال هیچ گونه ابله نخواهد شد. جوانان طبق دعوتنامه به کمیسریات ها حاضر می شوند و داوطلبانه به ارتش جلب خواهند شد. آنها هم که به سبب عذرناک طبق دعوتنامه حاضر نمیشند بنابر سرکشی از ارتش به جوابگری کشانیده میشند. یک نوگانی دعوت جوانان به ارتش در شهر دوشنبه امسال این است که حکومت پایتخت تصمیم گرفته است که تا 30% نو اسکران را پیش از دعوت شدن به ارتش در مرکزهای تعلیمی تشکیلات مددگار مدافع و یا داصعف با آموزش کسب و هنرهایی که در ارتش ضرورند فرا بگیرند. مسئولان بخش جوانان شهر در صحبت با ما گفتند جوانانی که صحت و سلامت و قابل خدمت هستند 3 ماه قبل از دعوت با راهخطهای مقامات می توانند در داصعف تحصیل کرده برای مثال رانندگی و یا دیگر کسب و کارهایی در ارتش ضروری را پیشکی آموخته با آمادگی کامل به ارتش بروند. تحصیل جوانان با راهخطهای مقامات در مرکزهای داصعف رایگان خواهد بود. فهم خوب وقت نشان خواهد داد. عبدالله تشکر برای صحبت. ضمناً در تاجیکستان خدمت در صف ارتش حتمی است و جلب مجبوری جوانان به صف نیروهای مسلح هر سال در زمان دعوت بهاری و تیرماهی مشاهده می شود. هرچند وزارت دفاع میگوید که سربازان را نباید از این رو به ارتش برند، اما همه ساله خبر بازداشت جوانان در راه و بازار و نقلیات و بردن آنها به ارتش طریق ابله و به مطبوعات راه می‌یابد.